Bismillahirrahmanirrahim. Ba arz-ı selam ve hasine başit. Hidmet tamamı dostan nihayet aziz. Umidvarım ki hemen şuma ezan sehatmen, tendurust ve ayyan bekametan başa. Dostan aziz, darabda basın sinfi ki karar muhuşumu şuru kunim. Ya çan noktarı sohbet kun bari şuma azizan. İsin fama besed raygan bari kesani ki da kısmeti dendon bizişki ya da kul. Da kısmeti dendon bizişki alaqa daşta başa mitanen şirket kunan. Ve isin bari umum azad hasta. در این سنف امکان داره کسایی باشه که فارغ التحصیل باشه، کسایی باشه که سمیسترهای ده باشه، همچنین امکان داره کسایی باشه که سمیسترهای دوم سوم پروتیز دندان باشه. به املا سویه ها متفاوت هسته و ما امیدوار هستم که بتانم برای تمام دوستان مفید واقع بشم. خب دوستان عزیز، نکاتی که قرار ما شما در این رابطه صحبت کنیم، یعنی که اول ما باید یک تقسیم اوقات داشته باشیم. تقسیم اوقات من نظره دوستان خوان هستم. دوستان برای سی صرف ما تلاش میکنیم که حداقل 20 دقیقه 15 دقیقه صحبت کنیم، چون که اگر حجم ویدیو یک مقدار بیشتر شبه امکان داره که برای دوستان تقسیم دانلود کنن با مشکل روبرو شویم. و امروز من ویدیو ها رو میگیرم و بعد از کامپرس میکنم و بعد از در گروه واتساپ میمانم و امیدوارم که دوستان نهایت استفاده کنن. و همیشه دوستان در نظر بگیرد که قلم و کاغذ اختیار شما باشه و بعض نکاتی که من در سلاید ها برای شما ذکر نکردم ولی به صورت لفظی میگم اونا رو یادداشت کنید، و در صورت داشتن سوال هم میتونید در گروه واتساپ به صورت وایس و به صورت کتبی بنویسید و ما انشاءالله تلاشمون در فرصت برای شما جواب بدیم. خب این قسمی که گفتم ما تلاش میکنیم که مزاد کلی بحث کنیم، در رابطه با مزاد کلی نکات در نظر بگیریم که ما اگر بخوایم به صورت تخصصی پیش بریم، در قسمت تخصصی یک مقدار مشکل هست، ولی دوستان میتونن سوالات خود به صورت تخصصی هم پرسان کنن و ما در تمام برای اون جواب میدیم. یعنی از تقسیماتی که من برای دوستان جور کردم از شنبه تا پنج شنبه ما شما هر روز حداقل برای نیم ساعت یک ساعت درس داریم. و هم قسمی از اینکه من هر روز تلاش میکنم ویدیوها را برای شما بانم، و این نکته در نظر بگیرید، چون که از طرف روز اینترنت کم ضعیف هسته، من تلاش میکنم که از طرف شبانه ساعت های 9 بجه یا 10 بجه ویدیو را در گروه واتساپ بانم، و تا صبح هم روز ما میتونیم بحث کنیم و سوالات که در ذهن دوستا هست میتونم پرسان کنم. یعنی یک حالتی هست که ویدیو دیده میشه و بعد از اینکه ویدیو دیده شد کسی که سوال داشت سوالا پرسان میشه، و تا حداقل چند ساعت وقت داریم تا بتونیم موضوعات ما به صورت کل بررسی کنیم. خب شنبه اندودندیک یا داخل دندان هست که مزاد کلی بحث میشه و مزاد جزئی کسایی که علاقمند باشه من میتونم برای ازنا بگویم. یک شنبه در رابطه با اطفال استوماتولوژی مزادی هست که مهمه، دوشنبه اورتودنسی، سه شنبه پریودنتولوژی، چهارشنبه پروستودنتیک و پنجشنبه جراحی جوف دهن. خب دوستان این نکته در نظر بگید، امکان داره که گروپی که ما شما در واتساپ جور میکنیم ادامه دار باشه. یعنی من به صراحت گفتم میتونم من در صورت که علاقمندی شما دوستا رو ببینم من ادامه میتونم تا زمانی که موضوعات خیلی مهم باشه اونا مکمل ختم شوم. یعنی هدفی که من برای ایجاد کردم این است که بتانم از طریق دنیای مجازی، از طریق علمیت که ما به عنوان یک شخص در جامعه قرار داریم و به عنوان یک شخصی که ادعا میکنیم که انسان هستم و انسانیت داریم، بتانم از طریق وظیفه دینی و ایمانی خود نیز انجام بدم و بتانم یک مدیت در موضوعاتی که مهم هست برای علاقمندان، برای دوستان به عرض برسانم. من از امیدوارم که دوستان در قسمت با ما هم نظر باشن و نظریه و انتقاد پیشنهادهایی که در ذهن شما عزیزان هستم امیدوار هستم که برای ما بگویید. خب دوستان، من قسمی که گفتم ویدیو در گروه میمانم و بعد از که ویدیو مانم شما را میبینید، و این نکته در نظر بگیرید، من مجبورم که هر روز سلاید جور کنم. موضوعات شاید به شما باشه ولی با سلاید جور کن وقت از این موضوع یک مقدار مهمتر هستم، و من فکر میکنم که اولین گروپ باشه که به صورت تدریس میخواید قسمی پیش برم. من امروز عیب و نقصایی که وجود داشته باشه امیدوارم دوستا برای از ما بگویه و پیشنهاد بده تا ما انشاءالله در آینده با مشکل کمتر روبرو شویم. خب تقسیم اوقات دوستایی که نظر داریم تا نظر رو بده که این تقسیم اوقات آیا به صحیح است یا نیست، یا یکی کدوم پیشنهاد خاص دیگه داره میتونه برای از ما برش برسنه. خب شروع درس ما امروز شروع کردیم 21/3/99 روز چهارشنبه
بخیر انشاءالله شروع میکنیم و طبق تقسیم اوقاتی که برای شما از آن گفتم روز چهارشنبه ما پروستودنتیک داریم و روز پنجشنبه جراحی داریم. ما از چهارشنبه بخیر شروع کردیم و طبق تقسیم اوقات پیش میریم. خب و این نقطه در نظر بگیریم امکان در بعض روزا برای ما مشکل ایجاد شده، ولی ما تلاش میکنیم با تمام مشکلاتی که وجود داره مقابله کنیم و بتونم این ویدیوها رو برای شما از آن نشر کنم. خب امروز در رابطه با پروتئیسم صحبت می‌خوام. در رابطه با پروتئیسم، چون که اکثریت شما از آن در رابطه با پروتئیسم معلومات کامل و معلومات کافی دارین، ولی طبق تقسیم اوقات از ابتدا ما شروع می‌کنیم و امیدوار هستم که برای کسایی که معلومات کافی دارن و برای آنها کسل کننده نباشه. من امروز امیدوار هستم که برای دوستان که تازه، برای دوستان که معلومات کمتر هستن، برای آنها مفید واقع شوه و در این قسمت هم دوستان میتونه پیشنهاد و نظر خود را برای ما روان کنه. خب لکچر اول که ما در رابطه با پروتئیسم میخوانیم، یک تعریف پروتئیسم، انواع پروتئیسم، کاربرد پروتئیسم، فواید و نواقص که یک پروتئیسم میتونه داشته باشه چیه. این موضوعات ما به صورت خلاصه میخوانیم و به صورت تشریحی و به صورت کل انشاءالله جلسات آینده ما شما شروع میکنیم. خب در رابطه با پروتئیسم اکثر شما معلومات دارید. زمانی که ما میگیم پروتئیسم به صورت کل یک شی هست که وظیفه یک عضو انجام میده. خب بیان دوستان این قسمت، این جایی که شما نگاه کنید، این یک خالیگاه هست در این تصویر که شما، این قسمتی هست که دندان در انسان وجود ندارد و این قسمت خالی هست. یا فرض مثال این قسمت که شما در نظر، این قسمت هم یک جایی هست که در این قسمت دندان وجود ندارد. یا فرض مثال در این قسمت یک دندان وجود ندارد، نفر بجوه. ما اگه بخوایم پروتئیسم تعریف کنیم، نگاه کنید این یک شیء مصنوعی هست. صحیح شد؟ این هم میتونه چی باشه؟ یک شی مصنوعی باشه. این دوتا هر دو شی مصنوعی هسته و این چیزی که شما میبینیم یک شی مصنوعی هسته. خب پروتئیسم به صورت کل در لغت و در اصطلاح ما شما تعریف میکنیم. در لغت ما میتونیم بگویم که پروتئیسم این چیزی که شما میبینین به صورت کلی فقط دندانه، ولی پروتئیسم میتونه اشیای دیگه هم باشه. خب پروتئیسم یک شیء مصنوعی هست. اگر به صورت لغتی معنا کنیم، پروتئین شیء مصنوعی که شیء مصنوعی است که به جای عضو از دست رفته قرار میگیره. نگاه کنید دوستان، این ساحه سایه بود که دندان وجود نداشت و این پروتئیسم آمد به جای دندان قرار گرفت. یعنی اگر ما بخوایم تعریف کنیم، میتونیم بگم که پروتئیسم عبارت است از شیء مصنوعی که به جای عضو از دست رفته قرار میگیره و وظیفه از عضو انجام میده. نگاه کنید دوستان، در این قسمت ما گفتیم عضوی یک شیء مصنوعی است که به جای عضو از دست رفته، در قسمت ما عضو نداریم، به جای عضو از دست رفته قرار میگیره و وظیفه عضو چیکار انجام میده. خود لغت پروتئیسم یک لغت عموم هست، یعنی یک لغت عام هست. ما برای تمام اشیاء مصنوعی میتونم پروتئیسم استفاده کنم. میتونه فرمزال چشم مصنوعی باشه، میتونه پای مصنوعی باشه، هر چیزی که به صورت مصنوعی وجود داشته باشه من میتونم تحت عنوان پروتئیسم نام بگیرم. ولی زمان که بحث مو و شما در رابطه با دندان میشه، در این هنگام ما شما لغت پروستو دونتیک استفاده میکنیم. خب من برای شما دوستان نگاه کنید، زمانی که ما میگیم پروستو، خب این پروستو، خود پروستو به معنای چیه؟ خود پروستو به معنای شیء مصنوعی، این شد شیء مصنوعی. و زمانی که پروستو دونتیک، پروستو دون به معنای چیه؟ دون به معنای دندان و تی آیسه به معنای چیه؟ به معنای علم. پروست یعنی شیء مصنوعی، دون دندان و تی آیسه هم چیه؟ علم، یعنی علمی که از ساختن شیء های مصنوعی بحث میکنه. یعنی موضوعی که ما شما میخوانی پروستودنتیک هسته. پروستو در کل این شیء مصنوعی هست، تمام اشیاء مصنوعی به نام پروتئیسم یاد میشه، ولی دندان مصنوعی به نام چند شدن پروستو دنتیک یاد میشه. خب پس پروستو دنتیک عبارت از علمی بود که از دندان های مصنوعی بحث میکن. پس بعدیه که ما به صورت کل چند نوع پروتئیسم داریم. سوال بعدی یا بحث بعدی در رابطه با چه؟ در رابطه با انواع پروتئیسم. خب ما به صورت کل در بخش پروستودنتیک ما سه نوع پروتئیسم داریم دوستان. سه نوع پروتئیسم هستن که سه نوع پروتئیسم ما شما انشاءالله میخوانیم. یک پروتئیسم هایی هستن که به نام پروتئیسم های ریمویبل. ریمویبل به معنای چیه؟ به معنای متحرک. خب ریمو وی بل. خب
منظور از ریموویبل چی؟ منظور از ریموویبل پروتز هایی هست دوستان. نیا کنید این یک پروتز ریموویبل هست. منظور از ریموویبل پروتز هایی هست که توسط شخص مریض توانایی ازی داره که از جفتن خارج شود و دوباره داخل جفتن مانده شود. یعنی مریض میتونه این پروتز از جفتن خارج و داخل کنه. یه بنام چه بنام پروتز های ریموویبل یاد میشه یا پروتز های متحرک. ریموویبل به معنی چه؟ معنی متحرک. خب دومین پروتز هایی که ما شما میخوانیم معنی چه؟ پروتز های ثابت زه فیکست یعنی چه؟ پروتز های ثابت. پروتز های ثابت پروتز هایی هستن که شخص مریض نمیتونه او را از جفتن خارج کنه و دوباره سر جایش بانه. دیگه تصویر نگاه کنید، یک پروتز چیه؟ یک پروتز ثابت زه ای بود یک پروتز متحرک، این هست یک پروتز ثابت. خب چرا پروتز ثابت یاد میشه؟ بخاطر از پروتز ثابت یاد میشه که این پروتز میتونه چکار؟ نمیتونه توسط جوف دهن توسط مریض از جفتن خارج شود. این پروتز که شما میبینید نگاه کنید، دو دندان بنان پایه برای ازنا در نظر گرفته شده و این یک پروتز ثابت زد. مانند که تحت عنوان برید یاد میشه پروتز ثابت پروتز هایی هست که مریض نمیتونه جفتن چکار کنه؟ خارج کنه. این شد پروتز های ثابت. که پروتز های ثابت انواع و اقسام مختلف داره که انشالله ما شما در موردان میخوانیم. خب سومین انواع پروتز بنام پروتز های مگزیلو فشیل یاد میشه. مگزیلو فشیل. منظور از پروتز های مگزیلو فشیل پروتز هایی هست که بر علاوه دندان ها انساج رخام چی در بر میگیره. مگزیلو فشیل اگه اسپل چک میخواد شاید اشتباه باشه. خب مگزیلو فشیل پروتزه کدام نوع پروتز مگزیلو فشیل هست؟ پروتزهای مگزیلو فشیل پروتزهایی هستن که بر علاوه انساج سخت انساج خم در بر میگیرن. ایچه یک نوع پروتزه پروتز مگزیلو فشیل هست. گفتم پروتزهای مگزیلو فشیل پروتزهایی هستن که نیا کنید این دندان های در قسمت دندان انساج سخت در بر گرفتن. این چیز که شما در این تصویر در این ساحه میبینید یکی یک چیز اضافی هست که مربوط میشه در انساج رخوه. یعنی بعضن یک شخص فرمسال تصادف کرده، زمان تصادف کرده یک قسمت انساج رخوهش هم از بین رفته و تخریب شده. اینو پروتز بنام پروتز مگزیلو فشیل میشه. پس به صورت کل ما پروتز های ریموویبل داشتیم، پروتز های ثابت داشتیم و پروتز های مگزیلو فشیل داشتیم. خب دوستان بود در رابطه با انواع پروتز، امیدوارم که برای دوستان مقدار مفید واقع شده باشه. خب این تصویر که شما میبینید پروتز متحرکه. پروتز های متحرک به صورت کل یا به صورت پارشیل هسته. منظور از پارشیل این چی؟ یاد کنید دوستان من به صورت زودتر بگم که 15 دقیقه بیشتر نشه. خب نیاد دوستان این یک پروتز متحرک هسته ولی پارشیل. منظور از پارشیال اینه که به صورت قسمی در داخل جفتن وجود داره. این نه دندان های طبیعی هست از خود شخص وجود داره، ولی قسمت چه؟ یعنی قسمت خالیگاه هست، این قسمت دندان وجود نداره. چون که این پروتز آمده به صورت قسمی قسمت فرا گرفته بدون پروتز های و پروتز های متحرک قسمی یاد میشه یا پارشیال ریمویبل پروستو دنتیک. پارشیال ریمویبل پروستو دنتیک. خب این نکات رو دوستا یاد داشت کنید، کسایی که چی یاد داشت کنید چون من نمیتونم مکمل بنویسم. خب و این پروتز به قسمت من گفت شخصی هست که کاملا داخل جفتن هست به دندان هست دون قسمت اصلا دندان وجود نداره. خب زمانی که دندان وجود نداره این پروتزی هست، این ایبینی این پروتزی هست که آمده به صورت کامل در داخل جفتن قرار گرفته و خالقای دندانی پر کرده. این به نام چیاد میشه؟ این به نام پروتز های متحرک کامل یاد میشه که دقیق قسمت تصویرش هم هست از این حالت. یعنی چیه؟ یعنی پروتز متحرک کامل هست. خب ایچی های پروتز های ثابت ها. گفتم پروتز های ثابت پروتز هایی هست که مریض نمیتونه از جفتن خارج کنه. این پروتز به نام بریج یاد میشه، پروتزی که بریج و پل ارتباطی. این پروتز ها به نام مواد پرکاری هست. مواد پرکاری هم یک نوع پروتز، یک نوع پروتز های ثابت هست. و همچنین هم یک نوع پروتز ثابت پوش یا کراون. یعنی کراون دندان ها میتونه پروتز ثابت باشه. ایمپلانت زمانی که داخل خود استخوان علیول قرص میشه اون میتونه چی باشه؟ میتونه پروتز ثابت باشه. خب
دوستان امیدوارم که برای شما از مفید و خوشتر باشه. باز با انشاءالله در جلسات بعد به صورت جزیتر پیش میریم و امیدوار هستم که دوستان پیشتر و انتقاد خود برای از ما بگوید. موفق و معید باشید. ایام به کابتان.